slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got fat. Mas Yeah, bro. If you post me, bro, you pay me. I'm a celebrity. Okay. I got facts over tracks. This and that, spitting slow, speaking fast. I can roast, I can gas. I think I lost like my advantage because when we landed I was smoking. We are almost here at the top of the Bromo. سلام علیکم دوستای عزیز. قسمی که میبینن امروز آمدیم به برومو دیگه. یکی از مقاطع توریستی کشور اندونزیا است که منطقه بسیار زیبا می باشه. منطقه در کوههای آتشفشانی موجود است و ما برای دیدارش آمدیم. با خصوصا اینجا یکی از زیباترین طلوع آفتاب داره. من ان شاء الله امروز را شریک می سازم. فعلا ما منتظر طلوع آفتاب هستیم. فعلا ساعت 4 صبح است دوستای عزیز. خب سلام علیکم دوستای عزیز. فعلا ساعت 4:23 صبح به وقت اندونزیا می باشه و ما منتظر طلوع آفتاب هستیم و فعلا هوایش هم بسیار سرد است. یعنی شما فکر کنید که آب هوای اندونزیا هیچ وقت قدر سرد نیست، همیشه گرم است چون ما در ارتفاع کوه هستیم. به اون خاطر هوایش بسیار سرد است و برای اولین بار ما هیچ قدر تجهیزات گرم داشتیم. دیگه شما شاید یکی از زیباترین طلوع آفتاب باشید. دیگه امید که لذت موفق باشین. Hello guys, as you can see the sun is rising slow and you can enjoy from this sunrise from Bromo mountain. و دوستای عزیز شما فقط کوشش کنید که از این لحظات زیبا لذت ببرن و این طلوع آفتاب از دیدنش لذت ببرن و خوش آرام باشن دوستای عزیز. دوستای عزیز و این را که میبینن چون ما وقتی که بالا میمدیم از این را ویدیو نگرفتم بخاطر که تاریکی بود، ولی شما فعلا میبینین این رایست که ما بالا آمدیم به بلندترین نقطه کوه برومو تا ای که طلوع آفتاب ببینیم. قسمی که میبینین دوستای عزیز منظره بسیار زیباست و میتونم که از این منظره لذت بریم دوستای عزیز. ما دوباره پس طرف جیب میریم که بعد از این بخیر نزدیک های
6:30 بجه است تا که بریم صبحانه ما را نوش جان کنیم. دوستان از قسمی که میبینن این زمین مایل است، یعنی تقریبا به شیب بسیار زیاد داره. شما فکر کنید که اینجا مردم های این نزایی یا دیقاناش اینجا کشت رزار میکنن. بسیار جالب تمام شد. قسمت شما سعی کنید شیبش به شما معلوم میشه. بسیار یک شیب زیاد داره، یعنی مردم بسیار تب و تلاش و کوشش زیاد میکنن، چون یعنی از نهایت هر چیز استفاده میکنن. دوست از قسمی که بینن در این رستوران ها بودیم فعلا صبحانه خوردن و بعد از این انشاءالله میریم طرف کوه ولکانیک که اوچه را از نزدیک ببینیم. شما دوستای در این تصویر میبینن کوه است که به حساب Coming in. Let's go. And there we have a very big wall, green wall. So what we can do here is take a picture. As many of you take a picture in front of the jeep, you can do that. And for those who want to be like me, standing on the top of the jeep, only these two jeeps are allowed to step on. Okay? Once you step on this jeep, please step on the دوستان عزیز فعلا میریم به دیدن کوه ولکانیکی که تقریبا 2 سال پیش در این کوه آتش فشان افتاده بود و فعلا آتش فشانش فعال نیست و یک جای بسیار توریستی می باشه که بسیار توریست ها همه روز میبینن. شما میبینن به حساب تعداد جیپ ها اینجا موتورهای دیگه اجازه نیست آمدن نمیتونه، از خاطر فقط موتورهای جیپ آمدن میتونه. دوستان عزیز و از جواد متوسط هست میریم تا که به سر کوه برسیم. دوستان عزیز فعلا
میریم بخیر طرف کوه برومو و میبینن دوستای پامش یک اسب گرفتن و به حساب روان هستن بخیر. دوستای عزیز کم کم بخیر ما رو به مقصد رسیدیم. ماست دیوید اینجا دوستای عزیز بخاطر از اینکه راه موتر امکاناتش نیست مجبور هستیم که جمع راه اسب و از اسب استفاده میکنیم برای بالا شدن تا یک مقدار نزدیک شدن به این کوه دیگه نوزم به اینکه به خود نزدیک آتش فشان برسیم و موتیش باید پیاده بریم دیگه. فعلا فقط مسیر زیستیم که بخیر تا سرحد برسیم که اسب رفته میزنه دیگه. بعد از اون که اسب از توانایی ماند دیگه باز نوبت خود ماست که خود ما بخیر باید کوشش تلاش کنیم خود برسیم بالا. دوستای مسیر بسیار پرفراز و پرنشیب است. همچنان دوستای عزیز قطره که میبینن نقطه volcanic است. زورا پلها باید فقط قسمتی که میبینن اونجا جاییست که دیگه است بازو بالا دیگه رفتن نمیتونه دوستای عزیز. دوستای ما هم دوستای عزیز تعقیب ما هستن. Tidak apa-apa. دوستای عزیز بالاخره بعد از تلاش فراوان میبینن که ما رسیدیم زوبایی. خب دوستای عزیز ما فعلا به بلندترین نقطه کوه رسیدیم و شما قسمت میبینن این کوه آتش فشانی که گازای آتش فشان فعلا هم موجود است و آخرین بار که آتش فشان فوران کرده بود 2 سال قبل بود و ولی یکی از بهترین نقاط اندونزیا می باشه که بسیار مردم دوستای عزیز میآیند به خاطر دیدن این کوه آتش فشانی. دیگه دوستای عزیز موفق باشین، امید که از برنامه لذت برده باشین و جور آرام باشین دوستای عزیز. وقت خوب و خوش براتون میخوایم. دوستای عزیز دیدار کوه ولکانو که تمام شد دیگه و دوباره طرف مقصد روان هستیم بخیر و میریم انشاءالله دوباره طرف جیب.